درود بر شما بینندگان گرامی شبکه جهانی پارس. من لیلا هاشمیان هستم و در این ساعت با خبرهایی از ایران و سایر نقاط جهان در خدمت شما عزیزان خواهم بود. نخست مرور خواهیم داشت بر خلاصه ای از مهمترین خبرها. پوتین و پزشکیان تا یه دیداری در اشقاباد پایتخت ترکمنستان بر همکاری‌های فزاینده تهران و مسکو تاکید کردند. خبرگزاری تسنیم گزارش‌ها درباره تحت بازجویی بودن اسماعیل قاآنی فرمانده نیروی قدس سپاه را تکذیب کرد. یک ایرانی در شهر کرپلد آلمان به جرم آتش‌سوزی عمدی و حمله با چکش در سینما دستگیر شد. یک کارگر فصلی در شرکت نیشکر هفت تپه اقدام به خودسوزی کرد. ارتش اسرائیل اعلام کرد که فرمانده واحد موشک‌های ضد تانک حزب الله در یک حمله هوایی کشته شد. نیکی هیلی از برنامه‌ریزی جمهوری اسلامی برای ترور خود خبر داد. دیدی رپر مشهور آمریکایی به اتهام تعرض جنسی سال آینده محاکمه می‌شود. تعداد کشته شدگان طوفان میلتون در فلوریدا به 16 تن رسید و نوبل صلح سال 2024 جهت تلاش برای جهانی بدون سلاح هسته‌ای به یک سازمان ژاپنی رسید. توجه شما را به مشروع خبرها جلب می کنم. امروز جمعه 11 اکتبر 2024 میلادی برابر است با 20 مهر ماه سال 1403 خورشیدی. مسئول پزشکیان و ولادیمیر پوتین رؤسای جمهوری اسلامی ایران و روسیه امروز جمعه 20 مهر ماه تا یه دیداری در اشقاباد پایتخت ترکمنستان همکاری های فزاینده میان تهران و مسکو را به بحث و تبادل نظر گذاشتند. پوتین در این دیدار با اشاره به همکاری فعالانه روسیه و حکومت ایران گفت ارزیابی‌های دو کشور درباره اتفاقات جاری در سطح جهان غالباً بسیار نزدیک است. پزشکیان هم در این دیدار با تاکید بر تقویت روزافزون روابط دو کشور از لحاظ اقتصادی و فرهنگی ابراز امیدواری کرد که توافقنامه شراکت راهبردی ایران و روسیه در جریان نشست رهبران گروه بریکس نهایی شود. رئیس جمهور ایران همچنین به وضعیت بحرانی خاورمیانه اشاره کرد و گفت اسرائیل هیچ چارچوب حقوقی و انسانی بین‌المللی را رعایت نمی‌کند و کشورهای اروپایی و آمریکا نمی‌خواهند که ارتباطات کشورهای منطقه در بستر آرامی ادامه یابد. رئیس جمهور روسیه هم در دیدار گفت همکاری‌های دو کشور برای ما اولویت بالایی دارد و توسعه روابط و افزایش حجم تجارت میان دو طرف خیلی خوب در حال انجام است. پوتین ضمن دعوت از مسئول پزشکیان برای شرکت در اجلاس بریکس گفت ما به طور مشترک در سطح بین‌المللی همکاری می‌کنیم و ارزیابی‌ها و رویکردهای جهانی ما یکسان است. خبرگزاری تسنیم وابسته به سپاه پاسداران گزارش‌ها درباره تحت بازجویی بودن اسماعیل قاآنی فرمانده نیروی قدس سپاه را تکذیب کرد. این خبرگزاری اخبار منتشر شده به نقل از منابع آگاه در خبرگزاری‌های رویترز، نیویورک تایمز و میدل ایست آی درباره تحت بازجویی قرار گرفتن و حمله قلبی قاآنی را تکذیب کرد و این خبرگزاری‌ها را به دروغگویی متهم کرد. حسین دقیقی مشاور فرمانده کل سپاه پاسداران گمانه‌زنی‌ها درباره غیبت برخی فرماندهان عالی رتبه جمهوری اسلامی به ویژه اسماعیل قاآنی فرمانده نیروی قدس سپاه در مراسم مختلف را ناشی از وظیفه شناسی آنها دانست. او با تایید اینکه غیبت قاآنی در نماز جمعه باعث گمانه‌زنی‌های گسترده‌ای در فضای رسانه‌ای و سیاسی شده افزود دشمن امپراتوری رسانه‌ای دارد، لذا هر روز شایعات جدیدی درست می‌کند و بنابراین ما بر اساس یک استراتژی عقلانی رفتار می‌کنیم. رسانه‌های آلمانی از دستگیری یک مرد به اتهام آتش‌سوزی عمدی و حمله به تماشاگران یک سینما در شهر کرپلد این کشور خبر دادند. گفته شده که یک مرد ایرانی 38 ساله پنجشنبه شب 19 مهر ماه بعد از آنکه به عمد یک آپارتمان و خودرو را با آتش کشید با در دست داشتن چکش وارد سالن یک سینما شد و چند تن را هم مجروح کرد.
به گفته پلیس ایالتی نوردراین وستفالن آلمان، ضارب که یک مرد مجرد ساکن شهر کوفلد است، بعد از تیراندازی پلیس و زخمی شدنش دستگیر شد. تحقیقات اولیه توسط پلیس در حال انجام است، اما گفته شده که تاکنون مدرکی مبنی بر انجام حمله تروریستی وجود ندارد. گزارش ها از استان خوزستان حاکی از اقدام به خودسوزی یکی از کارگران فصلی شرکت نیشکر هفت تپه در روز پنجشنبه 19 مهر ماه است. کانال مستقل کارگران هفت تپه در این مورد نوشته که در ساعت 11 روز پنجشنبه یکی از کارگران فصلی شرکت هفت تپه به خاطر تمدید نشدن قرارداد کارش از فصلی به قراردادی از توی مدیر کشاورزی و معاون او اقدام به خودسوزی کرد. بر اساس این گزارش، این کارگر که هنوز هویت او اعلام نشده و دچار سوختگی 50% شده در بیمارستان طالقانی اهواز بستری است. منابع اروپایی گفتند که اتحادیه اروپا روز دوشنبه 23 مهر ماه درباره برقراری تحریم‌های جدید علیه 14 فرد و نهاد مرتبط با جمهوری اسلامی ایران از جمله شرکت هواپیمایی ایران ایر تصمیم گیری خواهد کرد. این بسته تحریمی تازه در پی صادرات موشک‌های ایرانی به روسیه تهیه شده است. یک منبع اروپایی گفته است که این بسته چراغ سبز سفرای اتحادیه اروپا را دارد و قاعدتاً در جلسه روز دوشنبه رأی مثبت دریافت خواهد کرد. خبرگزاری رویترز روز جمعه به نقل از دو مقام آمریکایی نوشت که حکومت ایران هنوز تصمیمی برای ساخت سلاح هسته‌ای نگرفته است. آنها به رویترز گفتند که ایالات متحده هنوز بر این باور است که جمهوری اسلامی با وجود شکست‌های استراتژیک اخیر در تهران، از جمله کشته شدن رهبران حزب الله توسط اسرائیل و دو تلاش ناموفق برای حمله موشکی به اسرائیل، تصمیم به ساخت سلاح هسته‌ای نگرفته است. این موضوع در شرایطی از سوی یک مقام ارشد دولت جو بایدن و سخنگوی دفتر مدیر اطلاعات ملی آمریکا مطرح شده که پیشتر ویلیام برنز رئیس سازمان CIA گفته بود که هیچ مدرکی وجود ندارد که حکومت ایران تصمیم گرفته باشد یک سلاح هسته‌ای بسازد و اگر چنین تصمیمی بگیرد، آمریکا و متحدانش احتمالاً به زودی بعد از اتخاذ این تصمیم متوجه خواهند شد. از سوی دیگر، وبسایت اکسیوس به نقل از مقام آمریکایی و اسرائیلی گزارش داده که رئیس جمهور ایالات متحده و نخست وزیر اسرائیل در جریان تماس تلفنی روز چهارشنبه خود در مورد دامنه پاسخ تلافی جویانه اسرائیل علیه ایران به هم نزدیک‌تر شدند. با این حال، اکسیوس به نقل از یک مقام ارشد اسرائیلی و یک مقام آمریکایی نوشته است که طرح‌های فعلی اسرائیل هنوز کمی تهاجمی تر از آن است که کاخ سفید می‌خواهد و این برای ایالات متحده کمی نگران کننده است. با این حال، دو مقام دیگر گفتند که شکاف بین دو کشور در مورد ماهیت و دامنه حمله کاهش یافته است. خبرگزاری ایسنا به نقل از سیاوش آریا، فعال میراث فرهنگی، از ایجاد رطوبت و ریزش بخشی از سقف آرامگاه اردشیر دوم هخامنشی در تخت جمشید خبر داد و نوشت که این یادگار هخامنشیان با تهدیدی جدی روبروست. آریا با اشاره به عکس‌هایی که چند ماه پیش از داخل آرامگاه اردشیر دوم گرفته شده، وضعیت سقف آن را وخیم اعلام کرد و از پدیداری نم و رطوبت در آن خبر داد. بر اساس این گزارش، بهار گذشته و در پی بارندگی‌های شدید، بخشی از سقف آرامگاه اردشیر دوم هخامنشی در جنوب کوه مهر از درون ریزش کرده، اما مسئولان پایگاه جهانی پارسه با سکوت درباره این اتفاق هیچ گونه عملیات مرمتی و حفاظتی روی آن انجام نداده و یادگار هخامنشیان را به حال خود رها کردند. نادر اشبان در این لحظه توجه شما را به پیام‌های بازرگانی جلب می‌کند. سرشناس‌ترین وکیل جامعه ایرانی، دکتر کامران یدیدی. تصادفات اتومبیل، موتورسیکلت، صدمات بدنی، حمله حیوانات، زمین خوردگی. در امور تصادفات و صدمات شدید بدنی، کادر قدرتمند ما برگ برنده شما بر ضد شرکت‌های بیمه خواهد بود. فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی. 818-999-99-99 معتبر، برا. جواهری پارس
با مدیریت مسعود افلاطونی، شنبه ها ساعت 13 به وقت لس آنجلس، 818-377-31، 818-344-5050 از شبکه جهانی تلویزیون پارس. به هیچ وجه نگران فروش خانه، باغ، ویلا و یا دیگر اموال خود در هر نقطه از ایران نباشید. این کار در تخصص وکلای ماست. شماره تماس 818-577-77-59-7، روز هفته 24 ساعته. توجه شما را به ادامه خبرها جلب می‌کنم. تا یه دو هفته گذشته حملات هوایی اسرائیل به مناطق مختلف لبنان از جمله پایتخت این کشور شدت گرفته است. در جدیدترین حمله ارتش اسرائیل اعلام کرد که قریب و شجاع فرمانده واحد موشک‌های ضد تانک نیروهای نخبه رضوان حزب الله در یک حمله هوایی در منطقه مثل جبل کشته شده است. از شجاع مسئول هدایت حملات موشکی به منطقه رامت نفتالی بوده است. از سوی دیگر ارتش اسرائیل صبح جمعه اعلام کرد که در حمله هوایی به اردوگاه نور الشمس در کرانه باختری دو عضو جهاد اسلامی فلسطین کشته شدند. ارتش اسرائیل هویت یکی از این دو تن را محمد عبدالله اعلام کرده و گفته است که او حدود 2 ماه پیش و به دنبال کشته شدن محمد جابر به عنوان فرمانده این سازمان در اردوگاه الشمس منصوب شده بود. خبرگزاری رسمی تشکیلات خودگردان فلسطین وفا هویت نفر دوم را اواد عمر از شهر بلع در نزدیکی این اردوگاه گزارش کرده است. در خبر دیگر پیر حسین کلیبان رئیس جمعیت هلال احمر ایران میگوید که اسرائیل شامگاه چهارشنبه یک بیمارستان صحرایی 56 تخت خوابی را در مرز سوریه و لبنان هدف قرار داد و در پی این حمله این مرکز درمانی به همراه انبار دارویی آن به طور کامل در آتش سوخت. اسماعیل بقائی سخنگوی وزارت خارجه ایران هم حمله اسرائیل به این بیمارستان صحرایی را مصداق کامل جنایت جنگی خواند و آن را به شدت محکوم کرد. خبرگزاری رویترز به نقل از منبع امنیتی گزارش داد که به نظر می‌رسد وفیق صفا مسئول هماهنگی و ارتباطات حزب الله که ظاهراً هدف حملات هوایی اسرائیل به بیروت بود از این حمله جان سالم به در برده است. بر اساس آمار وزارت بهداشت لبنان تعداد قربانیان حملات هوایی اسرائیل به 2 محله در مرکز بیروت تا کنون به دست کم 22 کشته و 117 زخمی رسیده است. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین در دیدار با رهبران بریتانیا، فرانسه، ایتالیا و همچنین رئیس جدید ناتو با ارائه طرح پیروزی خود بار دیگر خواستار مجوز استفاده از موشک‌های دوربرد غربی علیه اهدافی در خاک روسیه شد. زلنسکی روز پنجشنبه بعد از لندن و پاریس رهسپار روم پایتخت ایتالیا شد و با جورجیا ملونی نخست وزیران کشور دیدار و گفتگو کرد. رئیس جمهور اوکراین گفتگوهای خود با خانم ملونی را سازنده خواند و در شبکه اجتماعی ایکس نوشت که طرح پیروزی خود را به او ارائه کرده است. به همچنین از کمک‌های امنیتی ایتالیا به اوکراین به ویژه سیستم‌های دفاع هوایی که جان انسان‌ها را در شهرها و روستاهای ما نجات می‌دهند قدردانی کرد و گفت با او در مورد تهیه یک بسته امنیتی جدید هم گفتگو کرده است. نیکی هیلی سفیر پیشین آمریکا در سازمان ملل متحد گفته است که بنا به اعلام نهادهای امنیتی این کشور، جمهوری اسلامی تا یه سالهای اخیر در حال برنامه‌ریزی برای ترور او بوده است. او در پادکست نیکی هیلی لایو که در وبسایت اسپاتیفای منتشر شده اعلام کرد که FBI برای نخستین بار در سال 2020 به او اطلاع داده در فهرست ترور حکومت ایران قرار دارد و به همین دلیل باید در سفرهای خارجی خود مراقب باشد. هیلی قاسم سلیمانی فرمانده پیشین نیروی قدس سپاه پاسداران را هیولا خواند و افزود که بعد از کشته شدن او حکومت ایران در تلاش بوده تا دونالد ترامپ و مقامات ارشد ایالات متحده را ترور کند. جمعه 20 مهر ماه برابر با 11 اکتبر روز جهانی دختر است. صندوق کودکان سازمان ملل متحد یونیسف در بیانیه‌ای به مناسبت این روز اعلام کرد که از هر 8 دختر در جهان یک دختر
قبل از رسیدن به 18 سالگی مورد تجاوز جنسی یا آزار جنسی قرار گرفته است. یونیسف در بیانیه خود نوشت که طی 12 سال 370 میلیون دختر زیر سن قانونی با خشونت جنسی مواجه شدند. طبق این گزارش، این آمار با احتساب آزار و اذیت کلامی یا آنلاین به 650 میلیون تن در سراسر جهان می‌رسد. داده‌های ارائه شده در این گزارش از نظرسنجی‌های نمایندگی‌های یونیسف در 120 کشور جهان در فاصله سال‌های 2010 تا 2022 استخراج شدند. این داده‌ها نشان می‌دهند که کشورهای جنوب صحرای آفریقا با 79 میلیون دختر و زن 22% به نسبت جمعیت بیشترین تعداد قربانیان خشونت جنسی را دارند. به گفته پلیس محلی پاکستان، مردان مسلح دست کم 20 تن از معدنچیان یک معدن زغالسنگ در جنوب غربی پاکستان را به قتل رساندند. قربانیان در معادن شرکت زغالسنگ جنید در استان بلوچستان پاکستان مشغول به کار بودند که در ساعات اولیه صبح جمعه با سلاح‌های سنگین از جمله راکت و نارنجک مورد حمله قرار گرفتند. مهاجمان همچنین ماشین‌آلات معدن را آتش زدند. تاکنون هیچ گروهی مسئولیت فوری این قتل‌ها را بر عهده نگرفته، اما در گذشته گروه آزادی بخش بلوچ چندین حمله مرگبار را در این استان انجام داده است. بینندگان عزیز، بعد از چند پیام بازرگانی با ما باشید. دفاتر هیدریلا در شهرهای مختلف دو ایالت کالیفرنیا و نوادا. از زمان تصادف و صدمات بدنی، از ابتدا تا پایان پرونده، حتی تا ترایل و دادگاه با شماست. هیدری لا با بهره‌گیری از تیم گسترده حقوقی و با همکاری بیش از 10 وکیل برتر در کالیفرنیا و نوادا. در هیدری لا پرونده شما برای ترایل و لیدیگیشن به دفاتر دیگر سپرده نمی شود. 818-818-0707 hidarilagroup.com. وست ساید مدیکال فارمسی در 11968 ویلشر بولوار در خدمت جامعه ایرانی. داروخانه وست ساید مدیکال به مدیریت دکتر سویل کاتوزی با همکاری تکنیسیان های مجرب و ارائه واکسن های روز. تحویل رایگان دارو به منازل شما در همه مناطق به خصوص بیورلی هیلز، ولی، وست الی و سانتا مونیکا. دوشنبه تا جمعه 10 صبح تا 5 بعد از ظهر. تلفن 310-441-1200. داروهای گیاهی دکتر سهراب خوشبین نیز در وست ساید مدیکال فارمسی موجود است. به به، هیچی مثل دوغ بیبلوس نمیشه. یادتونه قدیما میرفتیم لب چشمه، درکه، دربند، چلو کباب سفارش میدادیم؟ غذا به همون نمیچسبید تا اون دوغ محلی و طبیعی رو مینوشیدیم. الانم تنها دوغی که کاملا به یاد دوغای خونگی خودمون میندازه دوغ بیبلوسه. سالم، کاملا طبیعی، خوشتم، تهیه شده از ماست و شیره بدون هورمون و مواد افزودنی. امتحان کنین، خودتون تایید خواهید کرد که هیچ چیزی مثل دوغ بیبلوس نمیشه. خبرها را دنبال میکنیم. شان کامز، معروف به دیدی، یکی از چهره‌های سرشناس دنیای رپ و بازار موسیقی آمریکا، به زودی در دادگاهی به اتهام تعرض جنسی و اخاذی یا تهدید محاکمه خواهد شد. در جلسه ای که روز پنجشنبه 19 مهر ماه با حضور این متهم برگزار شد، قاضی اعلام کرد که محاکمه از 15 اردیبهشت ماه سال آینده در منهتن آغاز خواهد شد. در جریان جلسه، قاضی همچنین در مورد اعمال دستورالعمل سکوت برای جلوگیری از بحث وکلای مدافع یا دادستانها با رسانه‌ها بحث کرد. دیدی به همراه 10 تن دیگر متهم به تعرض جنسی، تجاوز و بهره‌کشی جنسی شده و این پرونده‌ها همچنان در حال بررسی است. وکلای دیدی تا کنون بارها بیگناهی موکل خود را اعلام کردند و اتهامات را کذب و توهین‌آمیز خواندند. دیدی هم در دادگاه کیفری نسبت به تمامی اتهامات اعلام بیگناهی کرده است. دیدی متهم ردیف اول این پرونده جنایی فدرال به ربودن، دارو دادن و وادار کردن زنان و انجام فعالیت‌های جنسی
تحت تهدید یا با استفاده از سلاح گرم متهم شده است. همچنین پلیس در یک گیرش به امارت وی در لس آنجلس تجهیزاتی برای برگزاری مهمانی‌های جنسی پیدا کرده که شامل داروها و بیش از 1000 بطری روغن بچه بوده است. وکیلی که برخی از شاکیان پرونده را نمایندگی می کند اظهار داشته که بیش از 100 زن و مرد از سراسر ایالات متحده یا شکایت کردند یا به زودی علیه این قول دنیای موسیقی شکایت خواهند کرد. برخی از این افراد ادعا کردند که این جرایم زمانی اتفاق افتاده که آنها کودک بودند. در حال حاضر دیدی در مرکز بازداشت فدرال متروپولیتن در بروکلین نگهداری می شود و وکلای او برای آزادی او با قید وثیقه تا زمان محاکمه تلاش می کنند. با این حال یک قاضی فدرال نیویورک درخواست آنها برای قرار وثیقه را رد کرده و اعلام کرده که احتمال فرار متهم زیاد است. تعداد کشته شدگان در طوفان میلتون در فلوریدا به 16 تن رسید. تا شامگاه پنجشنبه برق 2,750,000 خانه و کسب و کار در نقاط مختلف فلوریدا قطع بود. میلتون پنجمین طوفان بزرگ ثبت شده در منطقه اقیانوس اطلس بوده است. به گزارش خبرگزاری رویترز، عملیات پاکسازی ویرانه‌های این طوفان ممکن است که برای برخی از مردم هفته‌ها یا ماه‌ها طول بکشد. راند سانتس، فرماندار فلوریدا، گفت اگرچه بدترین سناریوی ممکن برای این ایالت اتفاق نیفتاد، اما خسارت‌های ناشی از طوفان میلتون چشمگیر بوده است. به گفته تحلیلگران، این طوفان می‌تواند تا 100 میلیارد دلار خسارت ایجاد کند. آکادمی نوبل امروز جمعه 20 مهر ماه در اسلو پایتخت نروژ سازمان ژاپنی نیهون هیدانکیو را که نماینده بازماندگان بمباران اتمی هیروشیما و ناکازاکی است به دلیل تلاش‌هایش برای دستیابی به جهانی آری از سلاح‌های هسته‌ای به عنوان برنده جایزه صلح نوبل سال 2024 معرفی کرد. سازمان نیهون هیدانکیو در سال 1956 تأسیس شد و متشکل از بازماندگانی است که مدت‌ها برای خلع سلاح و لغو کامل سلاح‌های هسته‌ای مبارزه کردند. این گروه از طریق گزارش‌های دست اول خود درباره وحشت تجربه شده در طی بمباران‌های اتمی ژاپن در سال 1945 و بعد از آن تلاش کرده تا تأثیرات انسانی عمیق سلاح‌های هسته‌ای را برجسته کند. بینندگان ارجمند، به پایان بخش خبر رسیدیم. سپاسگزارم از شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودید و تشکر میکنم از همکارم در اتاق فرمان آقای شهرتی. روزگار خوشی رو براتون آرزو میکنم.